همه رفتن به جز یک نفر، انگار که سخت بدنت طعمه سرنیزه و شمشیر شده، زخمهای تن تو حفره زنجیر شده. حسین ذکر لا که یوم حسنت در گودال بعد 10 سال به دستان تو تعبیر شده. شمر فهمید که انگار علمدارت نیست، چه عجولانه به گودال سرازیر شده. 2 قدم رفت به پایین و دوباره برگشت، داد زد زود بیایی زمین گیر شده. همه حیرت زده دیدند حسین ابن علی چقدر بعد علی اکبر خود پیر شده. این سپاهی که همه تشنه به خونت بودن آنقدر برده غنیمت ستنت سیر شده، آن که حتی ز علی اصغر تو واهمه داشت حال دور بدن زخمی تو شیر شده. یک نفر از سر گودال اشاره میکرد که غروب است، ببرید دیگر. خواهرش داره نگاه میکنه، پا تو بردار از همه رفتن به جز یک نفر، انگار که سخت صدای رگهات دیر رسیدم من، نرفته از نظرم ذوالجناح بر میگشت، که رفته رفته صدایت ضعیفتر میگشت. ز بس که بر بدنت زخم کای کاری بود، که زخم تازه اگر بود بی اثر میگشت. در ازدحام حرامی و نیزه های بلند شکاف زخم تنت باز و بازتر میشه. میان حلقه نامحرمان خودم دیدم که شم با سرت از قتلگاه